درود بر شما. اومدیم با ریاکشن آرکین. من زدم ولی یه خبری هم در کنارش میخوام بهتون بدم. چقدر روشن شده این بعد خود مانیتورم باید یه نور بذارم، سفید برفی شده. حالا اینو مسخره بازی میگم، همچین ذهنیتی ندارم، ولی و جزو اولین نفرایی بودم که آرکین رو تو ایران معرفی کرد. من جزو اولین نفرایی بودم که تو توییتر همه جا گفتم Boys and girls listen. آرکین میترکونه. باید به حرف من گوش بدید. من خودم با پیامبرم آرمورد کور 6 I just did it. بالدرز گیت 3 زمان ارلی اکسس من به دوستان گفتم اینو بخرید. کاری به مسخره بازی ندارم، صرفا دارم اشاره میکنم که زمان سیزن 1 من کلی ویدیو از آرکین دادم. فکر کنم چنل عملا شده بود آرکین اونلی. حالا این خبر که نمیدونم بشه گفت یا نه، ولی اینو میتونم بگم که احتمالاً سر سیزن 2 هم این اتفاق بیفته. این ویدیو اول میخواستم اینطوری باشه: ریاکشن، بررسی این دیتیل، تئوری، احتمالات، فهمیدن تم قضیه و چه بدونم از همون تریلر چی میتونیم بفهمیم، کجا تریلر داره بهمون دروغ میگه کجا نمیگه، دقیقاً چه شکلی قراره بره جلو، یونیورس لیگو الان قراره چیکار کنن، آرکین اصلا چطور ادامه پیدا میکنه، الان سیزن‌های بعدی که بیاد در ادامه همین داستانه و مثلا کاراکترها عوض میشن یا نه، چه کاریه. آرکین رو میبندیم یکی دیگه میدیم میریم آیونیا و همه اینا رو انقدر روایت میکنیم که یه جای اونجرز اینفینیتی وار توری مثلا بزنیم که با اونا میرسیم. ویدیو مجزا میدم. این ویدیو فقط ریاکشنه، چون به خاطر اینکه دیگه داشتم میترکیدم. من به بهونه این که مثلا ویدیو بررسی اینا هم بدم، الان فکر کنم 2-3 روزه نمیدونم چند روزه تریلر آرکین اومده، خودم هیچی ندیدم. اینطوری بودم که نه بذار یه ریاکشن داشته باشم. شاید هم خیلی بد شه، یا نمیدونم، من اونقدر تو ریاکشن کردن چیز ممکنه کلا اینطوری باشم. ولی خب دقیقاً یادم نیستش که من چه جوری ویدیو دادم واسه آرکین سیزن 1، چون از این نظر که مثلا هر اکت که تموم میشد یه فرست ایمپرشن میدادم، هر اپیزود داشتم ویدیو میدادم. فکر کنم هر اکت الانم احتمالاً همون شکلی برم جلو، نمیدونم. یعنی مثلا اگه 3 تا اکت باشه بازم اوکی، اکت 1 فرست ایمپرشن، اکت 2، اکت 3. آرکین چیزی هستش که بهش اجازه رو بدم که کلی ویدیو داشته باشه تو چنل من، به خاطر اینکه یه چک محکمیه تو صورت اونایی که این همه سال بهشون گفتم آقا لیگ آف لجند بازی نکن، ولی سراغ یونیورس داستاناش و آرتاش برو اگه ادعا میکنی علاقه داری، حالا چیزای این شکلی. و هنوزم میگم، حالا نمیدونم چند نفر از اون زمان این ویدیو رو ببینن، ولی میدونم اون کسایی که الان این ویدیو رو میبینن الان آرکین رو دوست دارن. هنوزم بهتون میگم آرکین didn't even touch the surface، یعنی تا این حد. و کلا اپروچ خیلی خوبی هم داشتن با آرکین سیزن 1. اون پروسه پروداکشنش چه شکلی بوده، مثلا داستان خوبی نداریم ولش کنسل، هر موقع داستان خوبی اومد دستمون، هر موقع مثلا تونستیم همه چی رو هندل کنیم میبریم جلو. همه چی توی اون حالت پرفکت خودش عرضه شده و مشخصا خیلی دوست دارم ببینم این سیزن 2 چه شکلیه، چون تو از سیزن 1 شاید یه موقعی بتونی بگی انتظار خاصی نداری، ولی وقتی سیزن 1 اونقدر های کوالیتیه تو انتظارت حتی بیشتر میشه، یه چیز یا حداقل با همون کوالیتی باشه یا بهتر باشه، که بعد ببینیم چه جوری میشه، چه جوری در میارن کارو. ولی حتما ویدیو بعدی که سر آرکین میدم و نگاه کنی، اون حتماش به خاطر اینه که مثل که رایت گیمز یه سری هر روزه مثلا دیو آپدیت میدن 45 دقیقه مثلا یه ساعت صحبت میکنن، بعد اون وسط یه تریلر هم میندازه. همون تیزر 15-40 ثانیه وارویک هم همون مدلی دراپ شد و حالا با یه چیز جدا اومد و خبر ندارم، مطمئن نیستم مثل این که مثلا خبر دادن که اوکی آرکین چه جوری تمام میشه، سر این سیزن تمام میشه نمیشه. خب این چیز بدیه، یه چیز خوبیه اگه تمام شه، چه جوری قراره این داستان پیش بره. ولی برای اون کسایی که لیگ آف لجند هم پلی میدن و داستان یونیورس هم میدونن، خب شاید ویدیو من اونقدر حالا به کار نیاد یه سری جا، ولی اینو میخوام بگم که من به واسطه یکی از بچه‌ها که توییت زد چه جوری پاک کرده لیگو، چک کردن 6 ماه من لیگ آف لجند رو پاک کردم، مثلا دست نزدم بهش، هوسم نکردم، هوس کردم چند بار، ولی مثلا اینطوری نیستم که به زور خودم ازش فاصله دادم یا مثلا ترکش کردم، صرفا نه پلی نمیدادم دیگه. یعنی قبل از این 6 ماه هم یه مدت همینطوری کانتنت داشتم، مثلا شاید هر روز یه دست بازی می‌کردم، اینجوری بودم که 40 گیگ جا گرفته ولش کن پاک کنم. اینو دارم میگم که بگم واسه اون کسایی که پیگیر اون دراماهای مربوط به اسکینا و اسکین $500 و چیزای مربوط به رایت گیمز یا خود لیگ آف لجند هستن، من خودم هم اونقدر آپدیت و بروز نیستم. هنوزم که هنوز نکرید و نکوبوی با تی بی اسکاینا رو پیشنهاد میکنم، خودم هم ویدیو اونا رو نگاه میکنم برای اینکه چیزی جان اندازم یا یه چیزی یاد بگیرم و همونو به شما منتقل کنم. مستقیم میتونید برید اونا رو ببینید. تریلرشو ببینیم. یکی از انیمیشن مورد علاقه من و تصویر رو من اوکی کنم. امیدوارم این همه زدم یه ریاکشنی هم داشته باشم. اوکی فیک ریاکتس، برو بریم. حبس ویس کنم
اینو 729. یعنی آرکین از اون چیزایی که واقعا باید 1080 4K آرت، یعنی پیور آرت. آقا جنگ. میگم من حالا معمولا تیلر پاز نمیکنم، من دارم ویدیو رکورد میکنم، نمیدونم این چی اثر اونه یا نه. من خودم این چیزا میره تو مخم، نمیخوام باشه الکی پاس کنم زر بزنم، نمیدونم. ولی میگم من حسی که بهش دارم چون شنیدم که چیز میشه مطمئن نیستم. سر سیزن دو آرکین تموم میشه و دیگه دست به این تایتل نمیزنن، میرن سراغ چیزای دیگه. مثلا اگه میخوان یاسویونه بدن تایتلش ممکنه یه چیز دیگه باشه، یا مثلا آرکین Unforgiven، I don't know. اینا همشون توی یه یونیورسن. اینا مثلا بعضیشون همزمان داره اتفاق میفته، از نظر زمانی مثلا فرق کنه. اینا احتمالاً یه اپروچ خیلی خوبی بهتری نسبت به مارول داشته باشن که تو نیازی نباشه مثلا 50 تا فیلم ببینی تا برسی به این یه دونه و یه دونه رو بفهمی و لذت ببری. هر کدومو که دوست داری انتخاب میکنی، نگاه میکنی، لذت میبری. هر کدوم یه تفاوتی از هم میتونن داشته باشن، حتی از نظر آرت استایلی به نظرم که این میتونه فوق العاده باشه. هنوزم پیشنهاد میکنم سینماتیک های لیگ آف لجند رو خواهش میکنم برید ببینید. بعضیاشون او مای فاکینگ گاد مثلا این مدلی باشه که آقا آرت استایل و همه چی حالا باش بازی میکنن، اکسپریمنت میکنن، بعد میرسه به یه نقطه‌ای مثلا اون ایونت های مهمی که کل رونترا رو داره مثلا تحت شعاع خودش قرار میده، یا یه نقطه‌ای هست همه کاراکترها اینقدر عوض میشن که تو از اونجا به بعد سریالا رو مثلا این شو رو میبینی باز همه چی کم عوض شده. خوبش میتونه چی باشه؟ میتونه این باشه که اوکی تو یا من فقط این آرکین رو دیدم، یا سویونه رو ندیدم، زد رو ندیدم، اینو ندیدم، اونو ندیدم، جینو ندیدم، حالا مهم نیست، هزار تا چیز الان یکی چرا دارم میگم. اون یه دونه فیلم رو یا اون یه دونه شویی که مثلا اون ایونت گنده است اونو باز میبینی، از اونجا به بعد دوباره هر کدوم انتخاب کردی اوکی. حس میکنم مثلا هنوز از صحبت کردن هیچی ندیدم، ولی مثلا داشتم فکر میکردم که 2 سال پیش هم این بحثو ما داشتیم، آقا چه جوری این آرکین رو میخوام ببرن. تو نمیتونی که کل فوکس رو 2 تا کاراکتر جینکس و وای و مثلا 3 تا کیکلین باشه که همچین کاراکتر مهمی هم نیستن به هیچ وجه، اصلا میتونید کاملا ایگنورشون کنی. مثلا مهمترین کاراکتر شاید بتونی بگم اون هایمردینگر و جیس و اینجور چیزان با رایز، که حالا اونم مطمئن نیستم هنوز رایز بود یا نه. چجوری بخوای اونا رو نشون بدی بعد وقتی فصل 3 میری اصلا هیچ کدوم هم نباشن و کاملا تو توی ریجن دیگه باشی، میخوای خب رندوم نشون بدی اونا که مثلا خب وای هیچ کاری نداره بکنه، داره آبجو میخوره، نمیشه. آره خیلی اون الان واسه مطرحه. حالا یه سری بحثا چون واسم داره زنده میشه ممکنه ای پاس کنم صحبت کنم، ولی آره وای و کیتلین و پلیس عالی. اینا یا یادم بندازید یا یادم بمونه، نمیدونم شاید بعدم ویدیو کنم سر اسکین پلیس چقدر آدم آفندد شدن. حتی فکر کنم 6 شرکت و ژورنالیست‌ها سعی کردن کنسل کنن یه سری اسکین لیگ آف لجند بخاطر که کاراکترها رو جای پلیس میذاره و تو تورنمنت ها والیبر اسکین پلیس میافتاد به جون چیز و ژورنالیست فکر کنم اینجوری کرده بود که آره پلیرها ریسیستن توی مسابقات به خاطر اینکه اسکین پلیس مثلا موقعی برداشتن که الان این مثلا این اعتراضات هست و فلان بازه زمانی و او مای گاد 365 روز بیشتر نداریم و روی اینا 10,000 تا مثلا روز جنبش فلان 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 میذارید. یعنی من دستم اینجوری حرکت بدم احتمالاً به یکی الان آفنت کردم. بمونه برای من اصلا شرطی بالکن نداره. من یه سری چیزا برای من داره زنده میشه، شاید اینا رو کات کنم، شاید حداقل تا الان بمونه بقیه‌اشو کات کنم، نمیدونم. The final chapter. Okay. Oh, hang on. Locate Jinx. Dismantle Shimmer. Okay. And neutralize any agents still loyal to Silco. Oh, سلام مرموز شد چیکار داریم؟ damn. Agents still loyal to Silco. پیک قشنگ تصور میکنم. من یه تجربه با سیزن 1 داشتم، مثلا میگم یادآور داره میشه، مارم عشق میکنم. damn but like
sister is gone. وارویک داریم. وای ای وای ای وای. This has to end. چرا حس کنم پیسگی یه جور انگار خود گولم بزنه. نمیدونم آیا واقعا وای طرف جینکس نیست؟ چون کیکلی الان حس کردم مثلا به کی داره تیر میزنه، یعنی به خاطر اون چیزی بگنه مثلا به وای رو داره میزنه. I don't know. Jinx! Finally got the name right. Sister. ای بابا پیک بابا تموم نشد. اینها 12 دقیقه و 47 ثانیه گیم پلی سپورت اند آرکین دیو آپدیت گفتم. آی خدایا. یه دونه ویدیو داشتم میدیدم از این چیزا بود، یه سری وی فی ایکس آرتیست بودن میگفتن که آقا چجوری مثلا آرکین انقدر خوب این شکلیه، در ازاش مثلا انیمیشن دیزنی که هر کدوم حداقل 200 الی 300 میلیون دلار باجت دارن الان واسه یک سری اینقدر بد خودشو نشون میده. بحث مثلا انیمیشن و نور پردازی و شکل سایه ها و چقدر مثلا اون چیز خوبه که تو هر جوری رنگو عوض کنی کار در میاد، چون توی اون سیاه سفید بیس قضیه مثلا خوبه و اونو پیدا کنم لینکشو میذارم توی دیسکریپشن. کلا این چند وقت ویدیو آخر هم 10-20 تا ویدیو آخر همشون ساب تایتل داره، البته اتوماتیک جنریت شده، خیلی افتضاح هم میدونم، ولی دیسکریپشن ها همشون سگمنت بندی داره، بجز اون ویدیوهایی که چه میدونم 3 دقیقه مسخره بازیه یا مثلا 10 دقیقه که صحبت میکنم حس نمیکنم نیاز سگمنت بندی بشه. با فول گیم ها رو نمیتونم سگمنت بندی بزنم، یعنی خیلی آزاردهنده میشه پرسش، ولی آره ممکنه سیستمو قراره به هم بزنن. یارو چیه این؟ بعد این نگاهی که این یارو دارم، یعنی مخصوصا که اول فوکس رو بعد یارو کیه؟ باید بشناسم، باید یادم بیاد، نمیدونم. یعنی ببین الان یه فکر کنم جنبش دیگه یه چیز داشتم میدیدم، یه سری سابردیت و یه سری آدم که میگفتن آقا از آرکین بیشتر باید حمایت کرد، آرکین نماد فاک ایایه، به خاطر اینکه خب مثلا اون سیزن یکم چیز دیگه تیریدیه بعد روش دوباره پینت کردن که تونست این آرت سال به دست بیاره و الان مثلا تو سیزن 2 هم قطعا از ایای استفاده نکرده. این یه بحثیه که چشمش چه رنگیه، مانیتور منم همیشه یه مقدار زرده. یه رندوم فکت واسه اون کسایی که ویدیو مربوط به سیزن 1 رو دادم ندیدن، این یارو یه آیتمه تو بازی و خیلی باحاله دیگه. از یه جای بعد لیگ اف لژند اپروچی که داشت مثلا به همه چی، حالا یه داستانی پشتش باشه، یه حرکتی بتونن باش بزنن، خیلی باحال بود و خیلی بده که یه سری حرکت‌ها زده اونایی که دوست دارن پیگیر بشن دراماهای مربوط به لجندز آف رونترا کنسل کردن یه سری پروژه و گیم‌ها و اپروچ جدیدشون به داستانگویی و یه سری حتی روی گیمز هم که انقدر وضعش خوب بود و همه تعریف می‌کردن ایمپلوی هاش رو اخراج کرد و البته با یک شرط خیلی بهتری نسبت به بقیه، ولی هنوزم یهویی و بیخبر. مثلا یارو وسط کار بود اینجوری که خب تو اخراجی. what the fuck. نمیدونم حس میکنم نیازه به این چیزا اشاره کنم، چون من کلا این تازگی‌ها تریلر دومم که اومد، تریلر دومو دیدم اینجوریم که اوکی من اینو قراره پلی بدم، قراره عشق کنم، قراره حال کنم. دوم ایترنالم با اینکه نرفتم قراره حال کنم، ولی یه بخش قضیه اینه که یه آقای به اسم مارتیر پول میک گوردن رو نداده، رپیوتیشن یارو رو سعی کرده خراب کنه پابلیکلی، مثلا سعی کرده برینه به یارو. 2 سال طرف درگیر بوده پول نگرفته، مثلا شاید پروژه بهش نمیدادن و میخواسته همه جوره خرابش کنه، میخواسته درگیر دادگاه مثلا با اون کلانی بکنتش. خود آرکین مسخره بازی خودشو داشته، رایت گیمز آرکین به تنهایی مسخره بازی خودشو داشته، رایت گیمز هم کلا تو جاهای مختلف به شکل‌های مختلف گند زده و حس میکنم مثلا باید اشاره کنم بهش. مثلا اسپایدرمن اکراس اسپایدر ورس هم خود اونم به خاطر اون اعتراضاتی که داشتن اون آرتیست‌ها می‌کردن فکر کنم یه بخشی آخرش کات شده، مثلا انیمیتاش تا یه حدی هست ولی کامل نشده. حالا اون باز مطمئن نیستم، اون موقع بیشتر از اون پیگیر نشدم، اونقدر دیگه واسم چیز نبود،
ولی حس میکنم که مثلا نیاز یه منشن بکنم این قضیه رو، در عین اینکه او مای فاکینگ گاد تانک یو، مرسی اون آدمایی که دارن روی اینا کار میکنن، قطعا عاشقانه دارن کار میکنن و یک آرتی رو دارن میدن به ما. مثلا اون پرودوسره یه چیز احمقانه ای مثلا تو ذهنش یا تیم مارکتینگ که همین آدما رو یهو اخراج میکنن، گن میزنن بهشون و آقا what the fuck، تو که داری پولتو در میاری دست یارو، باز بذار بیشتر پولتو در بیار دیگه. حرومزاده تو که میخوای پولتو در بیاری، بذار اون آدمی که میخواد از تریبونی که تو داری استفاده کنه، هنرشو بده دیگه، کارشو بده. هر سرم بعد یه ویدیو ریاکشن می بود که نهایت بشه 5 دقیقه 6 دقیقه نیم ساعت شده، ولی نمیدونم حس میکنم مثلا یه اجباری هستش که من اینا رو باید بگم، مخصوصا که ممکنه یکم کند من ویدیو بررسی اینا رو بدم، به خاطر اینکه همین نیم ساعتی هم که الان وقت گذاشتم دارم میپزم میسوزم و ویدیو رکورد کردن یکم سخت احمقانه است. این خیلی احمقانه است، نمیشه. از اون ویدیویی میشه که کنسل میشه دیگه، انقدر لف میکشه که نمیشه. مثلا فرض کن من میخوام تئوری بدم، تریلر رو بررسی کنم، بعد اثر اومده تموم شده، تو تازه داری تریلر رو بررسی کنی قبل از اینکه اثر بیاد. اوکی خب اثر اومد 2 سال بعد، مثلا 2 سال بعد بررسی تریلر آرکین که میشه همها. تو چرا که نه، یه اثری اومده تو دوباره تریلر رو بررسی میکنی اتفاقا به واسطه اینکه اون اثر اومده. اینجوری که اوکی اون تریلر حالا که اثر اومده چجوری داشت بهمون دروغ میگفت، کجا داشت بهمون کلک میزد. نمونهش تریلر آنچارتد 4 که الان که به ذهنم رسید، بیا بعد به من میگن چجوری ایده ویدیو به ذهنت رسید، همین الان رندوم احتمالا یه دونه بررسی تریلر آنچارتد 4 درست کنم، چون آره خیلی تریلر های دیگه هم هست که بشه این کار باشون کرده، ولی خب کلا اون پرسپکتیو تو که عوض کنی شدنیه. این کیه؟ چرا صورتش نشون نمیده؟ این یه فایت مثل اکو در برابر جینکس داشته باشه میمیرم. یه 10 دیگه. مای گاد. و چیز اون عزیزهایی که 2 سال پیش میگفت که نتفلیکس اینا رو لگبت کرد، اینا LGBT شدن، اینا LGBT نبودن. Shut the fuck up. Like dude you stupid fuck. نتفلیکس اورجینال چه گوهیه دیگه، داستان همه چی برای رایت گیمز و تمام، هر گوهی داره میخوره حتی اگه بد رایت گیمز. نتفلیکس الان دفاع نمیکنم ازش، ترشه. اوکی همین. دمتون گرم که دیدید و یه ذره طولانی‌تر از اون چیزی شد که تصورم بود و میگم حالا انتظار یه سری چیزا میتونید داشته باشید. شب روزگار خوش که من دارم میپزم.